دو بعد اصلی در مکتب امام بزرگوار ما بعد معنویت و بعد عقلانیت است. بعد سومی هم وجود دارد و اون بعد عدالت است. اینها را باید با هم دید. عدالت را اجرا کنید، عدالت را برای دیگران نخواهید. در رفتار عدالت داشته باشید، در گفتار عدالت داشته باشید. عدل मकतब इमाम खुमैनी को समझने के लिए कलीदी हैसियत रखता है। इस ताजगी बख्श मकतब का जुज जुज हर इंसान को जदोजहद के लिए उभारता है ताकि परवरदिगार का नूरानी फरमान यानी इंसानी माशरों बिलखुसूस ईरानी माशरे में अदल इंसाफ का नफाज पस पुश्त न डाल दिया जाए और हर मुमकिन इसके लिए कोशिश की जाए। بعد عدالت هم در مکتب امام بسیار برجسته است، اگرچه عدالت هم به یک معنا از همون عقلانیت و نیز از معنویت برمیخیزد، اما برجستگی بعد عدالت در منظر امام بزرگوار اون رو به طور مشخصتری در مقابل ما قرار میدهد. الان چجوری زندگی میکنیم؟ چه فقیری میکنیم، یه وقت میریم بدبخت گیره. ادایی؟ بچه کوچیک داریم، میخوایم لباسش هم بشینیم، هوا گرمه، ایقه تقلق کردیم آب نداد. وقتی خوشحال میشم که بفهمم آیان در صدد این هستم که به این زغق نشینان شهرها، به این چادر نشینهای شهرها که در زمان طاغوت بهشون هیچ عنایتی نشده بود در این زمان عنایت بشه. इमाम खुमैनी और उम्मत अपनी सारी पुरबरकत जिंदगी में एक दूसरे के हमरा अदल इंसाफ की दावत देते रहे हैं और गरीब व फकीर अवाम के मसाइल हल करने में मसरूफ़ अमल रहे हैं। मकतब इमाम खुमैनी में नादार गरीब अवाम के मसाइल पर तवज्जो किए बगैर अदल का कोई मफहूम नहीं है। خدمت به خلق بکنید و خدمت به احکام اسلام بکنید و برای اینهایی که اولیاء ما هستند، این پایین شهریا و این پا برهنه ها به اصطلاح شما، اینها ولی نعمت ما هستند و ما اگر تا آخر عمرمون به اینها خدمت کنیم نمیتوانیم از عهده خدمت اینها براییم. از اول پیروزی انقلاب امام تکیه بر طبقات ضعفا را اصرار کردند، تکرار کردند، توصیه کردند. تعبیر پابرهنگان جزو تعبیراتی بود که در کلام امام بارها و بارها تکرار شد. پابرهنگان، کوخنشینان به مسئولین اصرار داشتند که به طبقات محروم برسید. این یکی از توصیه های مهم امام بزرگوار بود، نباید اینها رو ما فراموش کنیم. دولت واقعا باید با تمام قدرت اونطوری که علی علیه السلام برای محرومین دل میسوزوند، این هم با تمام قدرت دل بسوزاند برای محرومین. مثل یک پدری که بچه هاش اگر گرسنه بمانند چطور با دل افسرده دنبال این میرد که اونها را سیر بکند، یه دولت تابع امیرالمومنین باید این طور باشه. मकतब इमाम खुमैनी में निफाज अदल ये है कि एक तरफ लोगों की तशना लबी को दूर करने के असबाब फराहम किए जाएं और दूसरी तरफ आला हुक्काम को सादा जिंदगी गुजारने पर पाबंद किया जाए। रूहुल्लाह खुमैनी की निगाह में महरूम और नादार लोगों के मसाइल को हल करने में अनथक कोशिशें और अदालत इज्तिमाई का तहक्कुक उस वक्त मतलूबा नताइज तक पहुँच सकता है जब हुकूमती ओहदेदार दौलत को जमा न करें और अपनी अय्याशियों से दूर रहें, नीज़ अपने तमाम वजूदी तवानाइयों को कौम के लिए वक्फ कर दें। आला हुक्काम के साथ इमाम खुमैनी की खुसूसी और अमूमी महफिल में यही बातें मौज़ूए गुफ्तगू करार पाती हैं। खुद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम
که در رأس همه واقع است زندگی کوخنشینی داشته است. خیال نشد که یک اتاق، حتی یک اتاق نظیر اتاق متوسط این جامعه داشتند. چند تا حجره داشتند، حجره های محقر. آفت مسئولیت در یک نظامی که متکی به آراء مردم و متکی به ایمان مردم هست این است که مسئولین به فکر رفاه شخصی بیفتند، فکر جمع آوری برای خودشون بیفتند، در هوس زندگی اشرافیگری به این در و اون در بزنند. این آفت بسیار بزرگی است. امام خودش از این آفت به کلی برکنار ماند و مسئولین کشور را هم بارها توصیه می‌کرد که به کاخنشینی، به اشرافیگری تمایل پیدا نکنند، سرگرم مال اندوزی نشند. تشریفات زیاد برای من مهیا کردند آقایان اطباء، آقای وزیر بهداری، تشریفاتی که ما عادت بهش نداریم ما طلبه ها. इस्लाम नाब के जिसे रूहुल्लाह खुमैनी सदियों बाद जिंदा कर रहे थे, इस निज़ाम में हर सियासी और समाजी मैदान में अदल के निफाज को यकीनी बना रहे थे। इस ताजगी बख्श मकतब में हुकूमती ओहदेदार अवामी हलकों से ताल्लुक़ रखते थे और सरवत और दौलत के मराकिज़ से दूर थे। इस मकतब में ये चीज़ ऐन अदालत और कामयाबी की अलामत है। این یکی از الطاف بزرگ خدا بود که حکومت جمهوری اسلامی را و متصدیان امور اسلامی را از قشر مرفه و از اون اشراف و اعیان و سلطنه ها و ملک ها و اینها قرار نداد و این اسباب این شد و میشد که وقتی که بنا شد که یه اشخاصی زندگیشون یه زندگی عادی باشد و ارزش را در این زندگی هم ندانند، ارزش را ارزش انسانی، ارزش اسلامی بدانند، ارزش اخلاقی بدانند. اصرار داشت امام که مسئولین از میان مردم انتخاب بشن، از خود مردم باشن، وابستگی ها ملاک قبول مسئولیت ها نباشد، وابستگی به شخصیت ها، به فامیل ها. بلای هزار فامیلی که در دوران قاجار و دوران پهلوی بر سر این کشور آمد، امام بزرگوار ما رو نسبت به این قضیه حساس کرده بود. گاهی در مقام تعریف از یک مسئولی میگفتن آقا این از دل مردم برخاسته است. ملاک رو این میدانستند، تکیه به ثروت، تکیه به قدرت برای گرفتن مسئولیت جزو خطرهای بزرگ برای کشور و برای انقلاب از نظر امام بزرگوار بود. मकतब इमाम खुमैनी के खैमे का बुनियादी सतून अदल है, लेकिन अदल ख्वाही किसी के साथ बदअखलाकी करने का जवाज नहीं हो सकता और नहीं है। रूहुल्लाह के खलीफे सालेह के जिन्होंने इमाम के मकतब में परवरिश पाई है, हमेशा इस किस्म के इन्हिराफ से आगाह करते रहते हैं और खबरदार करते आए हैं। अगर बिनाम अदालत ख्वाही و به نام انقلابیگری اخلاق رو زیر پا بگذاریم ضرر کردیم، از خط امام منحرف شدیم. اگر به نام انقلابیگری، به نام عدالت خواهی به برادران خودمون، به مردم مؤمن، به کسانی که از لحاظ فکری با ما مخالفند اما میدانیم که به اصل نظام اعتقاد دارند، به اسلام اعتقاد دارند، اینها رو مورد اهانت قرار بدیم،
مورد ایذا و آزار قرار بدیم، از خط امام منحرف شدیم.